مبارکه الرحمن که با اسم پربرکت الرحمن شروع شد و الرحمن هم مستحضری که در کنار الله قرار می گیرد، موصوف می شود ولی صفت قرار نمی گیرد و هر اسمی از اسمای الهی که ذکر بشود نام مبارک الله، نام مبارک الرحمن واجد اون هستند. ولد الله عبد الرحمن ایم ما تدعو فله الاسماء الحسنی. بگویی الله همه را داراست، بگویی الرحمن همه را داراست. ایم یعنی هر کدام از این دو را بگویید اسماء دیگر را داراست. مطلب دیگر که بحث‌های قبلا روشن شد این است که الرحمن مقابل ندارد، این رحیم است که مقابل دارد. ذات اقدس اله رحیم است و مظهر رحمت او بهشت است و نعمتهای دنیا و آخرت، و منتقم است و مظهر انتقام او جهنم است و دردهای دنیا. انتقام در برابر رحمت رحیمیه است. الرحمن مقابل ندارد. خدای الرحمن در جایی که مناسب باشد رحیم است، در جایی که مناسب باشد منتقم است. این چنین نیست که نقمت الهی یا تعذیب الهی در برابر الرحمن باشد. مطلب سوم آن است که این بیان از روایت نورانی خود امام سجاد سلام الله علیه و ائمه دیگه استفاده می شود. درست است که رحمت مقابل غضب هست و غضب مقابل رحمت رحیمیه، و درست است که رحمت با اینکه مقابل غضب هست از غضب بیشتر است. ولی این روایت نورانی که از امام سجاد سلام الله علیه نقل شد معناش این نیست که رحمت خدا بیش از غضب اوست، بلکه معناش این است که رحمت خدا پیش از غضب اوست نه بیش از غضب او. سخن در این نیست که یا من زادت رحمته علی غضبه، سخن در این است که یا من سبقت رحمته غضبه، یعنی مهندس عالم رحمت رحمانیه است. اون که از عرش تا فرش را تنظیم می کند خدای الرحمن است نه خدای الرحیم. مهندس عالم جز رحمت چیزی در عالم خلق نکرد. تسعی رحمته امام غضبه، اینم از بیانات نورانی امام سجاد. یعنی خدا هر وقت بخواهد فرد یا گروهی را عذاب بکند پیشاپیش مهندسی میکند، نقشه کشی میکند. نقشم به دست الرحمن است. پس غضب او عین رحمت اوست. مثل اینکه تعذیب یک انسان قاتل درست است که قصاص برای او زیان بار است، اما عدل است دیگر. اگر فرمود ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب، این قصاص نسبت به قاتل بله شر است و بد است، اما قصاص عدل است یا نه؟ رحمت است یا نه؟ هیچ غضبی در عالم نیست، هیچ انتقامی در عالم نیست، زیرا مهندس عالم الرحمن است. الرحمنو علم کذا و کذا و کذا. تسعی رحمته امام غضبه. هر وقت بخواد کسی رو تنبیه کند، نمیخواد انتقام بگیرد که، یا میخواد او رو بیدار کند یا میخواد حق کسی رو از او بگیرد، هر دوش خوبه دیگه.
این چنین نیست که یه کار خشنی، خشونتی، دردی از طرف او باشد، که او عدل محض است. اگر یک کسی را که تبهکار بود فرمود این تبهکار را تنبیه کنید، آیا این عدل است یا نه؟ عدلم که رحمته. پس این چنین نیست که رحمت خدا بیش از غضب او باشد. او مال رحمت رحیمیه است که مقابل دارد، اما رحمت رحمانیه که مهندس عالم است مقابل ندارد. چیزی در عالم به عنوان انتقام نیست، یعنی نقص نیست، سیئه نیست، هرچه از عدل محض است. بالعدل قامت السماوات والارض. این که این سوره مبارکه الرحمن عروس قرآن است، برای که همه چیز را در جای خود تنظیم می کند. حالا اگر بفرماید ما به انسانی که زحمت کشیده است به او پاداش میدیم، جا دارد بگوید به به چه کار خوبی است. اگر بگوید کسی نظم جامعه را به هم زده است، خونریزی کرده است، ما او را تنبیه میکنیم، جا دارد بگوید به به چه کار خوبی است. هر دو جای به به دارد. چون این چنین است، وقتی از بهشت یاد میکند میفهمند به به چه جای خوبی است، فبأی آلاء ربکما تکذبان. وقتی از جهنم یاد میکند یرسل علیکما شواظ من نار، به به چه جای خوبی است، چه کار خوبی است. این به به را هر دو جا میگوید. اینطور نیست که فقط درباره بهشت و نعمتهای بهشت بگوید به به، درباره جهنم بگوید که مثلا صبر کنید. نه خیر. حالا اگر یه مغنی این چنین گفت که کسی عالم بود، با تقوا بود، درجات فلان دارد، به به. ای کسی راهزن بود، غدار بند بود، مزاحم جامعه بود، مزاحم ناموس مردم بود، ما تنبیهش میکنیم، به به. هر دو جای به به دارد دیگر. لذا آیات عذاب در این سوره مبارکه کم نیست، اما به به و چهجهش هم مثل به به و چهجه بهشته. ما لیس موزونا لبعض من نغم ففی نظام الکل کل المنتظم. ممکنه یا آهنگی به گوش کسی خوب نیاید ولی در جای خودش زیباست. اگر جهنم نبود معاذالله نقص بود، برای اینکه این همه ظالمین حق مظلومین را گرفتن، چجور باید عدل برقرار بشه؟ بنابراین سفره را الرحمن پهن کرده، نقشه را مهندسی به نام الرحمن پیریزی میکند. اون وقت این الرحمن گاهی رحیم را پیریزی میکند، میشه بهشت، گاهی منتقم را پیریزی میکند، میشه جهنم. این میشه عروس قرآن. اگر زیباتر از این ممکن بود خدا میفرستاد الرحمن علم القرآن. لذا هم در مسئله عذاب دارد به به چه جای خوبی، چه کار خوبی است که ما کردیم، هم درباره نعمت‌های بهشت. مطلب بعدی آن است که این علم القرآن معناش این نیست که فسر القرآن. علم القرآن یعنی اولا قرآن را به ما معرفی کرد که القرآن ما هو، کی گفته، چجور گفته، از کجا نازل شده، کی آورده، به کی داده، وظیفه گیرنده چیه، وظیفه شما چیه. این علوم القرآن. یه بخشش هم معارف قرآن است که علوم قرآن، معانی قرآن، تفسیر قرآن، اینها رو یا بالواسطه یا بلاواسطه به وجود مبارک پیغمبر صلی الله علیه و سلم تو سوره مبارک نحل فرمود لتبین للناس ما نزل الیهم. تو مفسری و اینها موظفن ببینن که تو چه میگویی. تو هم که فرمودی ما آتاکم الرسول فخذوه، نقل کردی از ما، و ما نهاکم عنه انتهوا، فرمودی انی تارکم فیکم الثقلین. خب پس بنابراین
اگر وجود مبارک پیغمبر و امام علیه السلام مطلبی را فرمودن، در بحث های قبل هم ملاحظه فرمودید از خودشون نیست، این نظیر شرح و متن مزی یا قال اقولو نیست که شارح بگوید ماتن این چنین گفته است و من این چنین میگویم، گاهی نقد دارم، گاهی کم میکنم، گاهی اضافه میکنم، از این قبیل نیست. شرح و تفسیر قرآن هر دو به یه قاله برمیگرده، قال الله فی المتن قال الله فی الشرح. اگر معاذ الله گوینده از خودش بگوید دیگه تفسیر نیست.